درود خدمت شما همراهی عزیز. آقا امروز اومدیم میدون نقش جهان، یکی از میدون‌های مکان‌های تاریخی و قشنگ و زیبای اصفهان. مسافرای زیادی سالانه سر تا سر جهان چه شهرهای ایران میان به این میدون. حالا امروز اومدیم با هم دیگه بریم دوری بزنیم سمت بازار پوشاکش و بعدش هم بریم سمت بازار صنایع دستی. جای قشنگی می‌بینیم، با ما همراه باشین، خوش می‌گذره. خب بیا
شهر اصفهان یکی از خیلی خوبیای خیلی جالبی که داره، یکی از قشنگیاش اینه که صنایع دستی زیاد داره. یکی از این صنایع دستی‌هایی که الان ما اومدیم داخل بازارش، این بازار مسگرا، کار دسته، کار هنرمندای اصفهانیه. یکی از در واقع میشه گفت یکی از ظروف‌هایی هست که مردم استفاده میکنن. در قدیم هم خیلی باب بوده کار هنرمندای اصفهانی و کار دسته. حالا بهتر کل بازار رو بهشون نشون بده. بازار خیلی قشنگیه از صنایع دستی و سوغات شهر زیبای اصفهان. با ما همراه باشید و به داخل چند تا از مغازه‌ها بریم و کار عزیزان رو ببینیم. بفرمایید قربان، بفرمایید در خدمتتون، بفرمایید قربان در خدمتتون.